سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو V510 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچای قاب کف. توی این مدل دستگاه زیر درایو اونم 3 تا پیچه که اونم باید باز کنیم که اول درایو خارج میکنم و دستگاه و پیچه زیر اون رو باز میکنیم و به وسیله ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب. به این صورت. خب قبل تعویض کردن رم ابتدا سوکت باتری رو به وسیله ابزار خارج میکنم و با فشار دست زبون‌ها رو آزاد میکنم و رم رو از داخل دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. خب ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم.